أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه‌های گذشته درباره تاریخ سیرت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ذکر می‌شد. پیش از جلسه آلمان به موضوع افک حضرت عایشه نیز پرداخته شد. در این باره حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که خداوند در صفات خود چنین ویژگی دارد که پیشگویی‌های مربوط به وعید را از طریق توبه، استغفار، دعا و صدقه برطرف می‌کند. به همین ترتیب خداوند این اخلاق را به انسان‌ها نیز آموخته است. در قرآن و حدیث آمده که منافقین از روی خباثت تهمتی ناحق به حضرت عایشه رضی الله عنها زدند و برخی از صحابه ساده دل نیز در این ماجرا دخیل شدند. یک صحابه که 2 وعده غذای خود را از خانه حضرت ابوبکر رضی الله عنه می گرفت، به دلیل این خطا حضرت ابوبکر سوگند خورد و به عنوان تنبیه سوگند خورد که دیگر به او غذا نمی دهد. در این زمینه آیه‌ای نازل شد: وَلِيَعْفُوا وَلِيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. بنابراین حضرت ابوبکر از عهد خود صرف نظر کرد و دوباره به او غذا داد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که به همین دلیل در اخلاق اسلامی شکستن عهدی که به عنوان تهدید و وعید بسته شد از اخلاق نیکوست. مثلا اگر کسی به خادم خود قسم بخورد که او را حتما 50 ضربه خواهد زد، عفو کردن او در برابر توبه و ندامتش بخشی از سنت اسلامی است تا انسان بتواند با اخلاق خداوند هماهنگ شود. اما تخلف از وعده پذیرفته نیست و بابت ترک وعده مؤاخذه خواهد شد، ولی در ترک وعید مؤاخذه‌ای وجود نخواهد داشت. حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب سیرت خاتم النبیین ماجرای افک را بر اساس روایت بخاری شرح می دهند و درباره آن می نویسند که این روایت از میان تمامی روایت ها مفصل ترین و مرتبط ترین روایت است. نکاتی که در دیگر روایت ها به صورت پراکنده ذکر شده در این روایت یک جا و کامل جمع شده است. علاوه بر این از طریق این روایت نوری بصیرت افزا بر زندگی خانوادگی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم میتابد که هیچ تاریخ نگاری نمیتواند آن را نادیده بگیرد. همچنین از نظر صحت این روایت به بالاترین مقام اعتبار دست یافته است که هیچ شک و شبهه‌ای در آن نمیتوان داشت. اکنون باید به تأمل پرداخت که این فتنه چقدر خطرناک بود که از سوی منافقین برپا شد. هدف تنها حمله به عفت یک زن پاک دامن و بسیار پرهیزکار نبود، بلکه هدف بزرگتر به طور غیر مستقیم خدشه‌دار کردن حیثیت مقدس بنیانگذار اسلام و وارد کردن یک زلزله خطرناک در جامعه اسلامی بود. منافقین این پروپاگاندای پلید و ناپاک را آنچنان منتشر کردند که حتی برخی مسلمانان ساده‌لوح و مخلص نیز در دام فریب آنها گرفتار شدند. از جمله این افراد حسان بن ثابت شاعر
حمنه بنت جحش خواهر زینب بنت جحش و مستح بن اساسه به ویژه ذکر شده‌اند. با این حال کمال اخلاق حضرت عایشه رضی الله عنها در این بود که همه آنها را بخشیدند و هیچ رنجشی در دل نسبت به آنها نگه نداشتند. در روایت آمده است که پس از این ماجرا هرگاه حسان بن ثابت به دیدار حضرت عایشه می آمد، ایشان با رویی گشاده و از او استقبال می کردند. یک بار که حسان به خدمت حضرت عایشه آمد، مسلمانی به نام مسروق نیز حضور داشت. مسروق با تعجب پرسید: آیا به حسان اجازه می دهید که به خدمت شما برسد؟ حضرت عایشه پاسخ دادند: بگذارید، بیچاره به بلای چشم مبتلا شده است، این خود کم عذابی نیست؟ حضرت عایشه اضافه کردند: من نمیتوانم فراموش کنم که حسان در حمایت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و در مخالفت با کفار شعر می سرود. پس به حسان اجازه داده شد تا وارد شود و او در حضور حضرت عایشه نشست و در مدح ایشان این شعر را خواند: حصان رزان ما تزن بریب و تصبح غرثا من لحوم الغوافل، که به این معناست زن پاک دامن و عفیفی که هیچ بدگمانی به او راه ندارد و هرگز از غیبت زنان پاک بهره نمیگیرد. یعنی او زنی پاک دامن، عفیفه و صاحب عقل و دانش است و مقام او بالاتر از هر گونه شک و شبهه است. او هرگز غیبت نمی کند و بر زنان پاک دامن و بیگناه تهمت نمی زند. هنگامی که حضرت عایشه این شعر را شنیدند فرمود: ولکن انت، و در روایتی دیگر آمده است: لست کذالک، یعنی حال خودت چیست؟ آیا خودت به این صفات آراسته هستی؟ یعنی تو که خودت در وارد کردن تهمت به یک بیگناه شرکت کردی. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه می نویسد که میور که از شرق شناسان است در این خصوص اشاره کرده و می نویسد که این مثال از دانش عربی یا تعصب اوست که معنای این شعر را به شکل کاملا غلط و خلاف قواعد عربی تفسیر کرده و گفته است که حسان از بدن نازک حضرت عایشه تعریف کرده بود که عایشه نیز با شوخی به فروبی او طعنه زده بود. شما می نویسید که میور در شرح این ماجرا خطاهای آشکاری مرتکب شده است. مثلا می نویسد که صفوان و عایشه در مسیر به لشکر نرسیدند و سپس به صورت عمومی وارد مدینه شدند، حال آنکه این سخن کاملا نادرست و بی‌پایه است، زیرا از حدیث و تاریخ به طور متفق ثابت است که صفوان و حضرت عایشه چند ساعت بعد در مسیر به لشکر اسلامی پیوستند. اما می نویسید که اینقدر مغتنم است که میور درباره تهمت اصلی به معصومیت حضرت عایشه اذعان کرده است. او می نویسد: زندگی حضرت عایشه چه پیش از این ماجرا و چه پس از آن نشان می دهد که او از این تهمت مبرا بوده است. به لحاظ عقلی و نقلی نیز این تهمت کاملا نادرست و دروغ محسوب می شود، چرا که به جز این اتفاق تصادفی که حضرت عایشه از لشکر عقب ماندند و سپس با صفوان به جمع پیوستند، هیچ مدرک و شاهدی در دست اتهام زنندگان نبود و تا وقتی هیچ اتهامی ثابت نشده باشد نمیتوان آن را به هیچ وجه صحیح دانست، خصوصا در مورد کسانی که زندگیشان گواه بر پاکدامنی و طهارت نفس آنان است. اما برای اطمینان بیشتر مسلمانان و همچنین برای تعیین یک قاعده اصولی برای چنین مواردی در آینده، وحی الهی نازل شد که نه تنها این تهمت را سراسر دروغ شمرده و بیگناهی حضرت عایشه و صفوان بن معطر را روشن کرد، بلکه برای آینده نیز یک قانون اصولی در رابطه با چنین اتفاقاتی برای جامعه تعیین کرد که بر اساس آن
حفظ عزت و آبروی افراد، امنیت اجتماعی و اخلاق جامعه اسلامی تا حد زیادی وابسته است. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در بیان خود در مورد تهمت به حضرت عایشه می‌فرمایند: ما باید بررسی کنیم که هدف اصلی از تهمت به حضرت عایشه رضی الله عنها چه بود. آیا این تهمت از سوی کسانی بود که با حضرت عایشه دشمنی داشتند؟ آیا امکان ندارد زیرا او زنی بود که هیچ گونه ارتباط با سیاست، قضا، مشاغل، تقسیم اموال، جنگ‌ها، حملات به اقوام مخالف، دولت یا اقتصاد نداشت؟ او به هیچ یک از این امور مرتبط نبود و در نتیجه دلیل واضحی برای دشمنی با او وجود ندارد. پس در مورد این تهمت دو احتمال بیشتر وجود ندارد: یا اینکه این تهمت نعوذ بالله صحیح باشد که هیچ مؤمن نمیتواند حتی برای یک لحظه این را بپذیرد، به ویژه در حالتی که خداوند از آسمان این فکر ناپاک را رد کرده است، یا اینکه این تهمت به منظور آسیب رساندن به برخی دیگر از افراد مطرح شده است. اکنون باید بررسی کنیم که چه کسانی نفی از بدنام کردن حضرت عایشه میبرند و منافقین چگونه میتوانستند از این طریق دشمنی خود را ابراز کنند. به سادگی میتوان فهمید که با تهمت به حضرت عایشه دو نفر میتوانستند هدف دشمنی قرار گیرند: یکی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و دیگری حضرت ابوبکر رضی الله عنه، چرا که یکی همسر پیامبر و دیگری پدر او بودند. بدنامی این دو شخصیت می توانست از نظر سیاسی و دشمنی برای برخی افراد سودمند باشد. علاوه بر این ممکن بود که بعضی افراد، مخصوصاً همسران دیگر حضرت عایشه، فکر کنند با ایجاد تهمت به حضرت عایشه تلاش کنند تا جایگاه خود را در نظر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تقویت کنند. با این حال تاریخ نشان می‌دهد که همسران دیگر حضرت عایشه در این موضوع هیچ نقشی نداشتند و طبق بیانات حضرت عایشه تنها همسر پیامبر که او را رقیب و حریف می‌دانستند حضرت زینب بنت جحش بود. حضرت عایشه حتی اذعان کردند که زینب بیش از همه در رد این تهمت کوشید و هیچ گونه رقیبی در بین سایر همسران پیامبر نمیدید. به طور کلی اگر دشمنی با حضرت عایشه ممکن بود، این دشمنی تنها می توانست از سوی همسران دیگر او باشد، اما تاریخ ثابت می کند که آنها در این موضوع دخالتی نداشتند و حتی اگر از آنها سؤالی نیز می شد، آنها تنها به تعریف از حضرت عایشه می پرداختند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در بیان خود در مورد تهمت به حضرت عایشه فرمودند: مردان به طور کلی با زنان هیچ دشمنی خاصی ندارند. بنابراین تهمت به حضرت عایشه یا به دلیل دشمنی با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده است یا به دلیل دشمنی با حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه. مقام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنقدر بالا بود که دشمنان نمی توانستند آن را تحت تأثیر قرار دهند، اما آنها نگران بودند که پس از پیامبر نتوانند به اهداف خود برسند. آنها می دیدند که اگر کسی لایق خلافت پس از پیامبر است، آن شخص حضرت ابوبکر است. بنابراین برای جلوگیری از این خطر آنها بر حضرت عایشه تهمت زدند تا بدین وسیله حضرت ابوبکر را نیز در نظر مسلمانان بی‌اعتبار کنند و بدین ترتیب درهای خلافت حضرت ابوبکر را ببندند. به همین دلیل خداوند در قرآن کریم در سوره نور بعد از واقعه تهمت به حضرت عایشه به مسئله خلافت اشاره کردند. احادیث صریحاً میگویند که صحابه با یکدیگر بحث میکردند و میگفتند که پس از پیامبر مقام واقعی تنها برای حضرت ابوبکر است. در حدیث آمده است که پیامبر اکرم
صلی الله علیه و آله و سلم یک بار به حضرت عایشه گفتند: ای عایشه، من میخواستم که حضرت ابوبکر را پس از خود به عنوان خلیفه معرفی کنم، اما میدانم که خداوند و مؤمنان غیر از او کسی را نمیپذیرند، یعنی آنها حضرت ابوبکر را به عنوان خلیفه انتخاب خواهند کرد. صحابه یقین داشتند که پس از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر تنها کسی است که شایسته خلافت است. دوران مکی پیامبر به گونه‌ای بود که مسائل حکومتی مطرح نمی‌شد، اما با ورود پیامبر به مدینه نظام حکومتی برقرار شد و منافقین نگران بودند که پس از پیامبر نظام اسلامی پایدار بماند و آنها نابود شوند. مخالفین که به خاطر ورود پیامبر به مدینه امیدهایشان ناامید شده بود، تصمیم گرفتند که عبدالله بن ابی بن سلول را به عنوان پادشاه مدینه منصوب کنند. آنها آماده سازی های لازم را برای تاجگذاری عبدالله بن ابی آغاز کرده بودند، اما هنگامی که حاجی های مدینه از مکه برگشتند و خبر از ظهور پیامبر در مکه دادند، شایعاتی در مورد ادعای پیامبر شروع شد و پس از چند روز دیگران نیز به مکه رفتند و بیعت کردند. آنها از پیامبر درخواست کردند که معلمی برای تربیت و تبلیغ به مدینه بفرستد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یکی از صحابه را به عنوان مبلغ به مدینه فرستاد و بسیاری از مردم مدینه به اسلام مشرف شدند. در این دوران که پیامبر و صحابه در مکه با مشکلات زیادی مواجه بودند، اهل مدینه از پیامبر خواستند که به مدینه بیایند. پیامبر با صحابه به مدینه هجرت کرد و تاجی که برای عبدالله بن ابی آماده شده بود بی استفاده ماند، زیرا وقتی اهل مدینه صاحب دو جهان را یافتند دیگر نیازی به پادشاهی دیگری نداشتند. عبدالله بن ابی بن سلول وقتی دید که تمامی امکاناتش برای رسیدن به سلطنت از بین رفته است، دچار خشم شدید شد. اگرچه او ظاهراً به مسلمانان پیوسته بود، اما همیشه در تلاش بود تا اسلام را به چالش بکشد. از آنجا که دیگر نمی توانست اقدامی کند، در دلش آرزو کرد که محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم درگذشته و او به سلطنت مدینه برسد. اما خداوند این آرزو را نیز به ناکامی کشاند، چرا که پسر او بسیار مخلص بود و به این معنی بود که حتی اگر او به سلطنت می رسید، پس از آن حکومت دوباره به اسلام باز می گشت. علاوه بر این، خداوند او را به رنگی دیگر ناکام کرد. هنگامی که در میان مسلمانان یک نظام جدید برقرار شد، آنها شروع به پرسیدن سوالات مختلف از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کردند که روش حکومتی اسلامی چگونه خواهد بود و پس از شما وضعیت اسلام چه خواهد شد. عبدالله بن ابی بن سلول با مشاهده این وضعیت دچار نگرانی شد که شاید حکومت اسلامی به نحوی برقرار شود که او هیچ سهمی از آن نداشته باشد. به همین دلیل او تصمیم گرفت که این وضعیت را تغییر دهد. او فهمید که اگر کسی بتواند حکومت اسلامی را بر اساس اصول اسلامی به پیش ببرد، آن شخص ابوبکر رضی الله عنه است و پس از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نگاه مسلمانان به سوی ابوبکر است. پس عبدالله بن ابی بن سلول تصمیم گرفت که ابوبکر رضی الله عنه را بدنام کند و از چشم مسلمانان بیندازد تا بدین وسیله به زعم خود موقعیت ابوبکر و اعتبار او را در میان مسلمانان تضعیف کرده و راه را برای سلطنت خود هموار کند. او برای این هدف به بهانه ای از داستان عقب ماندن عایشه در جنگ اتهام زشتی به او زد تا شاید از این طریق رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از عایشه متنفر شود و بدین ترتیب اعتبار ابوبکر و موقعیت او در نظر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و مسلمانان کاهش یابد و راه برای خلافت او مسدود شود.
حضرت مصلح موعود رضی الله عنه واقعه افک را با خلافت حضرت ابوبکر رضی الله عنه در ارتباط می‌دانند و می‌فرمایند سوره نور از ابتدای خود تا انتها یک مضمون واحد را بیان می‌کند. ابتدا به ذکر اتهامی پرداخته می‌شود که به حضرت عایشه وارد شده بود. هدف اصلی از این اتهام رسوا کردن حضرت ابوبکر رضی الله عنه و ایجاد شکاف در رابطه ایشان با رسول کریم صلی الله علیه و آله و سلم بود. این امر موجب شد که عزت حضرت ابوبکر در نظر مسلمانان کاهش یابد و پس از وفات رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ایشان نتوانند خلیفه شوند. عبدالله بن ابی بن سلول پی برده بود که پس از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اگر کسی مورد توجه مسلمانان قرار میگیرد او حضرت ابوبکر است و اگر خلافت به وسیله حضرت ابوبکر برقرار شود رویاهای سلطنت عبدالله بن ابی بن سلول هرگز تحقق نخواهد یافت. بنابراین خداوند بلا فاصله پس از این اتهام به ذکر خلافت در قرآن پرداخت و فرمود که خلافت سلطنت نیست بلکه وسیله‌ای برای حفظ نور الهی است. از این رو خداوند متعال خود بر برپایی آن نظارت دارد و نابودی آن به معنای نابودی نور نبوت و نور الوهیت است. بنابراین خداوند متعال حتما این نور را حفظ خواهد کرد و هر که را بخواهد به خلافت منصوب خواهد کرد. حتی وعده داده است که برای مسلمانان نه یک نفر بلکه چندین نفر را به خلافت منصوب خواهد کرد تا زمان این نور را طولانی کند. اگر شما بخواهید اتهام بزنید بیشک میزنید، اما نمیتوانید خلافت را نابود کنید و نه میتوانید حضرت ابوبکر را از خلافت محروم کنید، زیرا خلافت نوری است که وسیله‌ای برای تجلی خداوند است و هیچ تدبیر انسانی نمیتواند آن را محو کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند این حالت برای پیامبران نیز صادق است. هنگامی که خداوند به چیزی آگاهی میدهد پیامبران از آن دور میشوند یا از آن صرف نظر میکنند. برای مثال در مورد افک رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ابتدا هیچ اطلاعی نداشت و تا زمانی که حضرت عایشه به خانه پدرش رفتند هیچ نشانه ای از اضطراب ایشان مشاهده نشد. حتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عایشه فرمودند که اگر اشتباهی کرده اند باید توبه کنند. از این وقایع به وضوح مشخص است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تا مدتی از این راز مطلع نشدند، اما زمانی که خداوند به وسیله وحی این موضوع را روشن ساخت و فرمود الخبیثون للخبیثات والخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، آیا واقعی افک موجب کم شدن شأن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و دیگر انبیا علیهم السلام هرگز ادعای علم غیب نکردند. این ویژگی خاص خداوند است. اگر انسانی با سنت انبیا آشنا بودند هرگز به چنین اعتراضاتی دست نمی زدند. شما نیز که به این اعتراضات پرداخته اید در واقع درک صحیحی از این سنت ها ندارید. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم همچنین در بین سران اوس و خزرج صلح برقرار کردند. این قبیله ها درگیری های شدیدی داشتند. یکی از روایت ها می گوید که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم پس از چند روز دست حضرت سعد بن معاذ را گرفتند و به همراه چند صحابی به خانه حضرت سعد بن عباده رفتند. آنجا مدتی صحبت کردند و حضرت سعد بن عباده غذا را پیشکش کردند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم
و دیگر صحابه از آن غذا خوردند. سپس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رفتند. چند روز بعد دوباره حضرت سعد بن معاذ را به خانه حضرت سعد بن عباده بردند و این بار نیز غذا تناول کردند. هدف پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از این اقدام این بود که کدورت‌ها را برطرف کند و محبت و صلح را بین آنها برقرار سازد. در مورد تعداد کسانی که به حضرت عایشه نسبت افک دادند روایات مختلفی است. در روایت حضرت ابن عباس تعداد 3 نفر ذکر شده، در حالی که روایت دیگری تعدادشان را بین 3 تا 10 نفر می داند. ابن عینه تعداد آنها را 40 نفر و مجاهد تعدادشان را 10 تا 15 نفر گزارش کرده است. در مورد مجازات کسانی که به افک پرداخته بودند در سنن ابی داوود آمده است که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برای 2 مرد و 1 زن که به فحشا متهم بودند حد تعیین کردند. این افراد حسان بن ثابت و مصطح بن اساسه بودند. برخی میگویند که آن زن حمنه بنت جحش بود. علامه ماوردی اختلاف نظر در مورد مجازات افکی ها را چنین توضیح می دهد. یک نظر این است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هیچ مجازاتی برای آنان در نظر نگرفته و نظر دیگر این است که ایشان برای عبدالله بن ابی، مصطح بن اساسه، حسان بن ثابت و حمنه بنت جحش حد تعیین کردند. امام قرطبی نیز میگوید که روایت مشهور بین علمای اسلام این است که حد برای حسان، مصطح و حمنه تعیین شد، اما برای عبدالله بن ابی تذکری از حد وجود ندارد. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در یکی از خطبه هایشان توضیح دادند که حضرت عایشه رضی الله عنها به خاطر اتهام هایی که بهش زده شده بود 3 نفر مجازات شدند. یکی حسان بن ثابت بود که شاعر بزرگ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بود. دیگری مصطح بود که هم خاله حضرت عایشه و پسر عموی حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود. مصطح آنقدر فقیر بود که در خانه حضرت ابوبکر رضی الله عنه زندگی میکرد و همانجا غذا میخورد و لباسهایش توسط حضرت ابوبکر تهیه میشد. نفر سوم 1 زن بود. این 3 نفر به خاطر جرمشان مجازات شدند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در تفسیر آیه 36 سوره نور توضیح میدهند: لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم، یعنی هر یک از افرادی که به اتهام زنی پرداخته‌اند به اندازه گناهی که مرتکب شده‌اند عذاب خواهند دید. بنابراین افرادی که در توطئه اتهام زنی مشارکت داشتند به تناسب همان گناهی که مرتکب شده بودند شلاق خوردند و سپس فرموده است: والذی تولی کبره منهم له عذاب عظیم، یعنی بزرگترین فتنه‌گر عبدالله بن ابی بن سلول نه تنها شلاق خورد بلکه عذاب اضافی نیز دریافت کرد. طبق این تهدید او شلاق خورد و همچنین از سوی خداوند عذاب شد و در زمان حیات رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم درگذشت. حالا در مورد جلسه‌ای که در آلمان برگزار شد باید بگویم که کسانی که برای اولین بار در این جلسه شرکت کردند یا کسانی که به نوعی غیر شرکت کننده بودند نظرات بسیار مثبتی داشتند و ابراز خوشحالی کردند. آنها همچنین از فضای جلسه ستایش کردند. به علاوه از طریق این جلسه و رسانه ها پیام واقعی احمدیت و اسلام به میلیون ها نفر منتقل شد.
جلسه به این دلیل نیز اهمیت دارد که به عنوان وسیله‌ای برای تبلیغ عمل می کند و پیام اسلام را به جاهایی می رساند که نمی توانیم به آنها برویم. خداوند نتایج نیک و دروس آن را برساند و به احمدیان توفیق دهد که همیشه از این برکات بهره‌مند شوند. به دعاهای خود ادامه دهید و امیدوار باشید که خداوند ما را تحت پوشش فضل و رحمت خود قرار دهد. در پایان می‌خواهم از یک مرحوم یاد کنم و انشاءالله نماز جنازه اش می‌خوانم. امام محمد بیلو که اهل سودان بودند، اخیراً درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. رئیس جماعت سودان درباره ایشان نوشته است که داستان بیعت ایشان به سال 1966 میلادی برمیگردد. در آن زمان یک احمدی از نیجریه به نام امام عیسی عبدالله بن لیل به عنوان مهمان به خانه ایشان آمد و به تبلیغ پرداخت. مرحوم امام محمد بن بیلو نخستین کسی بودند که توفیق بیعت پیدا کردند. در آن زمان ارتباط با مرکز خلیفه وقت در سودان ممکن نبود، اما این احمدی ها با ایمان راسخ به احمدیت باقی ماندند. آنها با مخالفت شدید روبرو شدند. امام محمد بیلو به احمدیان نماز میداد و آنها مسجدی کوچک از الف و نی ساخته بودند که توسط مخالفان آتش زده شد و احمدیان از روستا بیرون رانده شدند. آنها به سمت جنوب هجرت کردند و در آنجا نیز مسجدی مشابه ساختند که باز هم آتش زده شد و احمدیان از آنجا نیز رانده شدند. گروهی از آنها به مناطق دوردست رفتند و گروهی دیگر به شهر دوم رفتند که امام بیلو نیز در میان آنها بود. آنها به خانه عبدالله بن عوض قاسم که رئیس دانشگاه بختالرضا بود مهمان شدند، اما خانواده های ایشان نیز مخالفت کردند و احمدیان را بیرون کردند. در نهایت آنها تصمیم گرفتند به نیجریه برگردند، جایی که امام عیسی عبدالله بن لیل آنها را احمدی کرده بود. بنابراین این قافله احمدی با خانواده هایشان و سوار بر الاغ‌ها و حیوانات و اکثر پیاده به سمت نیجریه حرکت کردند بدون زاد و سواری و ویزا. با وجود مشکلات فراوان تنها دارایی آنها ایمان بود. آنها با همان ایمان و اشتیاق به هجرت ادامه دادند و هرگز دین خود را قربانی نکردند. آنها به نیجریه رسیدند و در آنجا به مدت 13 سال نزد امام عیسی عبدالله بن لیل ماندند. بعد از آن امام عیسی بر اساس یک خواب به آنها پیشنهاد کرد که به سودان بازگردند. این پیشنهاد به آنها خوش نیامد، اما امام عیسی گفت که این دستور از طرف پروردگار است. به همین دلیل آنها به ناچار با بازگشت به سودان موافقت کردند. امام عیسی در خواب به او گفته شده بود که آنها 3 سال بعد به سودان باز خواهند گشت. پس از گذشت 3 سال این مهاجران احمدی به وطن خود بازگشتند. اولین کسی که به سودان بازگشت امام محمد بیلو بود. در سال 2010 میلادی آنها به روستای اولیه خود کنیزا برگشتند. پس از بازگشت این احمدیان به سودان، گروه بوکو حرام در نیجریه ظهور کرد. اگر این احمدیان در آن زمان در نیجریه بودند چه بر سرشان می آمد خدا می داند. پس از بازگشت به کنیزا آنها دوباره با مخالفت شدید روبرو شدند. مسجد کوچکی که ساخته بودند دوباره سوزانده شد. به خانه هایشان حمله شد و علیه آنها
پرونده های قضایی تشکیل شد. آنها دوباره از روستا بیرون رانده شدند و در نهایت جنگی آغاز شد که وضعیت کشور سودان را به شدت نابسامان کرد و هیچ کس در آنجا امنیت نداشت. این احمدیان نیز به مناطق مختلف سودان پراکنده شدند تا جان خود را حفظ کنند و زندگی در امنیت داشته باشند. در حال حاضر آنها در نقاط مختلف به زندگی با تنگ دستی و فقر ادامه می دهند. خداوند متعال درجات مرحوم را بالا ببرد و او را مورد مغفرت قرار دهد و ایمانهای باقی مانده احمدیان را مستحکم کند. همچنین خداوند متعال شرایط آنها را تغییر دهد و فساد موجود در کشور را از بین ببرد و رحمتش را بر آنها نازل فرماید. امیدواریم که مسلمانان حق برادری یکدیگر را ادا کنند و فساد در کشورهای اسلامی برطرف شود تا احمدیان بتوانند در آرامش و امنیت واقعی زندگی کنند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.